هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از لینکلن، خیلی خوش آمدید آقای چاوشی. با توجه به همسویی که مجلس و دولت دارن، دلیل رد فوریت این لایحه چه بوده؟ خب به نظرم یکی از دلایلش اینه که هم در دولت و هم در مجلس این برداشت وجود داره که حذف ارز ترجیحی تو شرایط امروز هزینه سیاسی زیادی داره. بنابراین کسی نمیخواد زیر بارش بره، چون به گفته بعضی از نماینده های مجلس دولت همین حالا هم بر اساس قانون بودجه اختیار حذف ارز ترجیحی رو داره. اگه بخواد این کارو بکنه اصلا نیازی نیست به مصوبه مجلس. مسئله دیگه هم اینه که دولت برای امسال فقط اجازه تخصیص 8 میلیارد دلار ارز ترجیحی داشته، ولی تا همین حالا هم بیشتر از این رقم تخصیص داده. میخواسته با این لایحه مجوز تخصیص 4-5 میلیارد دلار 4200 تومانی دیگر رو بگیره که این یکی البته نیازمند مجوز قانونی هست، منتها مجلس مجوز رو فعلا بهش نداده. میشه حد زد که مثل دوره ریاست جمهوری آقای روحانی تهش این مجوز رو از شورای سران قوا میگیرن، مجلس هم دور زده میشه. ولی به هر حال شاید نماینده ها فکر کردن اینجوری براشون کم هزینه تر باشه. خب با حساب حالا تکلیف این ارز 4200 تومانی چی میشه؟ خب اگه دولت واقعا بخواد دلار 4200 تومانی رو حذف کنه، آمادگی اجرای این تصمیم رو داشته باشه، به نظر میاد که امکان قانونیش الان وجود داره. از طرف دیگه آقای میرکاظمی رئیس سازمان برنامه امروز توی مجلس گفت ما می‌خوایم دلار 4200 تومانی نهادهای دامی رو حذف کنیم، ولی برای گندم و دارو می‌خوایم دست کم تا آخر سال ادامهش بدیم. درباره روغن هم البته به طور مشخص نگفتن چیکار می‌خوان بکنن، اما به هر حال معلومه که قصد حذف کامل ارز 4200 تومانی رو ندارن. با توجه به این شواهد به نظرم میاد که دولت خودش هم زیاد مطمئن نیست که چیکار باید بکنه، چون بالاخره یا این ارز رانت و فساد ایجاد کرده یا نکرده دیگه، یا در کنترل تورم مفید بوده یا نبوده. فرق نهاده دامی با گندم از این نظر چیه؟ استراتژی دولت اینجا دقیقاً چیه؟ این مشخص نیست. شاید تنها چیزی که مشخصه اینه که فعلا میخوان برای جبران یه بخشی از کسری بوده یه بخشی از ارز 4200 تومانی رو حذف کنن تا حالا ببینن چی پیش میاد، ولی به طور کلی این بلا تکلیفی کماکان ادامه خواهد داشت. خب این بلا تکلیفی چه تأثیری خواهد گذاشت بر وضع اقتصاد کشور؟ متاسفانه تو این ماهایی که از دولت آقای رئیسی میگذره ما این بلا تکلیفی و حتی آشفتگی رو به سیاست‌های مختلف دولت تو حوزه اقتصاد شاهد بودیم. دلیلش هم شاید اینه که یه تئوری و ایده مشخصی که بر اساس اون سیاست‌های اقتصادی تنظیم بشه وجود نداشته. یه موقع میگن ما می‌خوایم جلوی رانت و فساد رو بگیریم، ارز 4200 تومانی رو باید حذف کنیم. بعد همون موقع میان تو بازارهای مختلف کالایی شروع می‌کنن به قیمت‌گذاری دستوری و اینجور کارا. نتیجه‌اش می‌دونیم دیگه، چیزی جز ایجاد سیستم دونرخی نیست. نتیجه سیستم دونرخی هم یعنی به وضوح رانت و فساد. بنابراین صدر و ذیل سیاست‌ها انگار با هم نمی‌خونه. حتی یه تصمیم مشخصی مثل افزایش قیمت کارخونه خودرو رو هم امروز می‌گیرن دو روز دیگه لغوش می‌کنن. اینا همش باعث کمتر شدن امکان برنامه‌ریزی برای عاملان اقتصادی میشه. نتیجه این آشفتگی یعنی سخت‌تر شدن فعالیت تولیدی و اقتصادی، بدتر شدن فضای کسب و کار. ببینید تو شرایطی که ما الان تو سیاست خارجی هم نااطمینانی بیشتر از همیشه شده، هیچ کس نمیدونه قرار سرنوشت مذاکرات و رفع تحریم به کجا برسه، نتیجه اینا همش افزایش بی‌ثباتی اقتصاد کلانه. حاصلش میشه بی‌ثباتی قیمت ارز، بی‌ثباتی بازارهای سرمایه کالایی، کاهش سرمایه‌گذاری و تولید. بعدم شاید از همه مهمتر با توجه به وضعیت کسری بودجه دولت، تشدید تورم و فشار معیشتی برای مردم و متاسفانه تداوم این وضعیت رو الان داریم مشاهده می‌کنیم. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی. ممنون آقای چاوشی.